این روزها متعلق به امام عسکری سلام الله علیه است که الگوی همه مؤمنان به خصوص جوانان میتواند باشد. این امامی که موافقان، شیعیان، مخالفان، غیر معتقدان همه شهادت دادن و اعتراف کردن به فضل او، به علم او، به تقوای او. از حضرت جواد نزد عسکری که هرچه به طرف حضرت عسکری میره این بیشتر میشه. این همون دورانی است که به گمان بنده تلاش و مبارزه برای بلند مدته، یعنی ائمه برای تا پیش از غیبت صغرا دیگه تلاش نمی کنن، بلکه زمینه سازی می کنن برای بعدها. و این دوران از سال 204 ادامه پیدا میکنه تا سال 260 که سال شهادت امام عسکری علیه السلام و شروع غیبت صغراست. دایره نفوذ ائمه و وسعت دایره شیعه در زمان این سه امام نسبت به زمان امام صادق و امام باقر شاید 10 برابره. این مکاتبات علی بن مهدیار، اینایی که شما مشاهده میکنید نشون دهنده اون حرکت عظیم، شبکه عظیم تبلیغاتی و تعلیماتی این سه امام بزرگواره. تو این شهر سامرا با اون همه شدت عمل توانستن این همه ارتباطات رو تنظیم کنن با سرتاسر دنیای اسلام، با اینکه دستگاهشون دستگاه پلیسی بود، با شدت عمل در این حال اینجور ائمه علیهم السلام موفق شد. در کنار غربت این عزت و این عظمت رو هم باید دید.